بسم الله الرحمن الرحیم. از نمایندگان محترم و ریاست محترم مجلس استدعا دارم با توجه به اینکه بعد از سالها مفارقت مجدداً به خانه ملت، جایگاهی که هویت و شخصیت و فرصت خدمت رو در او یافته بودم، مجدداً بازگشتم و فرصت این سخن رو پیدا کردم، با استعاره کوتاهی از حدیثی از معصوم سخن رو در مسیر پاسخگویی به چند نکته اقتصادی که مخالفین محترم برنامه و ختمش و ترکیب هیئت دولت داشتند آغاز بکنم. از معصوم متاعی مفقود شده بود. ایشان برای یافتن همواره می گفتند خدایا اگر اون متاع رو من بازیابم تو را آنچنان شکری به جای خواهم آورد که تو شایسته آن باشی. و اون متاع یافته شد و عرضه شد و حضرت فرمودند الحمدلله رب العالمین. همه منتظر موندند که اون ذکر ویژه‌ای که خداوند شایسته اون هست، اون ذکر کدام است؟ سوال کردند و ایشون فرمودند که بهترین ذکر همین بیان الحمدلله رب العالمین هست. اجازه بدید من هم با همین بیان از این که به جمع شما عزیزانی که همواره خودم رو از شما میدانم برگشتم، با الحمدلله رب العالمین آغاز بکنم. در بیانات مخالفین محترم برنامه ختمش ها و ترکیب هیئت دولت نکاتی بود که من به چهار مورد از اونها تلاش میکنم به اختصار پاسخ بگم. یکی از مخالفین محترم به عدم توجه به حماسه اقتصادی در برنامه دولت اشاره داشتم. واقعیت اینه که اگر برنامه تقدیمی دولت به ویژه در بخش اقتصادی مورد مداقه نمایندگان محترم قرار بگیره، التفات میشه که هدف ویژه برای دوره 4 ساله 1392-1396 بحث بهبود معیشت مردم هست، که این هدف از دو طریق افزایش قدرت خرید خانوارها و کاهش فاصله درآمدی دهک‌های بالا و پایین تعقیب میشه. برای این کار از دو راهبرد همزمان استفاده خواهد شد. نخست راهبرد تولید ثروت ملی و دیگر توزیع عادلانه ثروت ایجاد شده است. در خصوص تولید ثروت ملی، مهمترین رکن ایجاد رشد اقتصادی هست که از طریق بهبود فضای کسب و کار ایجاد خواهد شد. اگر ما بتوانیم رشد 8% اقتصاد رو که در سیاست‌های کلی برنامه پنجم ابلاغی مقام معظم رهبری هم مورد تأکید قرار گرفت، این رو ایجاد بکنیم، قطعاً میتوانیم حماسه اقتصادی مورد نظر مقام معظم رهبری رو تأمین بکنیم. از این جهت دولت در برنامه اقتصادی خودش به بحث بهبود فضای کسب و کار و اجرای دقیق سیاست‌های کلی اصل 44 قانون اساسی تأکید و تصریح داره. نکته دیگری که باز به صورت مبهم ازش یاد شد، نامعلوم بودن وضعیت پرداخت یارانه‌ها هست. قانون هدفمند کردن یارانه‌ها تا مادامی که اصلاح نشود
همانطور که جناب آقای دکتر روحانی در بیانات مختلف خودشون بهشون اشاره کردن، مورد اجرا قرار خواهد گرفت. بنابراین پرداخت یارانه ها تا پایان مرحله نخست و آغاز مرحله دوم به همین شکل ادامه خواهد یافت. البته سیاست بر اینه که ما در مرحله دوم افزایش یارانه‌های نقدی رو به سمت اقشار کم درآمد و به صورت هدفمند، آنسان که در ماده 7 قانون هدفمند کردن یارانه‌ها مورد توجه مجلس محترم بود، اون رو اجراش بکنیم. نکته دیگری که باز یکی از مخالفین محترم در او تشکیک کردن، هماهنگی تیم اقتصادی دولت است. اجازه بفرمایید که من با صراحت تأکید و تصریح بکنم که نه تنها هماهنگی در تیم اقتصادی دولت به حد کافی و ضروری وجود داره و همه توافقات صورت گرفته، حتی در وزارتخانه‌های غیر اقتصادی هم تلاش شد که یک هماهنگی با واقعیت‌های اقتصادی جامعه وجود داشته باشه و کابینه به صورت منسجم و هماهنگ به همان صورت اعتدال که ازش تعادل هم برمیاد انشاءالله بتوانه کارش رو انجام بده. بنابراین در خصوص هماهنگ بودن تیم اقتصادی دولت تردیدی صورت نگیره. نکته چهارمی که یکی از نمایندگان محترم اشاره فرمودن، بحث برنامه 100 روزه دولت تدبیر و امید هست که البته اون مخالف محترم اینچنین بیان فرمودن که دولت و شخص جناب آقای دکتر روحانی بیان کردن که مشکلات اقتصادی کشور رو در 100 روزه حل خواهند کرد. قطعا در هیچ نکته از بیانات جناب آقای دکتر روحانی این که در 100 روز اول مشکلات اقتصادی کشور حل بشه قطعا مورد تأکید و استفاده قرار نگرفت، بلکه اونچه تصریح شد و الان هم مورد تأکید حقیر و بازگویی بنده قرار خواهد گرفت اینه که ما برای حل مشکلات اقتصادی برنامه داریم و حتی برای 100 روز اول هم برنامه داریم. اجازه بفرمایید که من در حوزه برنامه و بودجه خدمت شما گزارش بکنم. حداقل 3 برنامه ای که در 100 روز اول تقدیم شما خواهد شد: نخست اصلاح قانون بودجه سال 1392 هست. التفات دارید که عملکرد 13 و 14 حکایت از عدم دریافت و تحقق درآمدهای پیش بینی شده در برنامه داره. بنابراین اگر ما بخوایم در ماه‌های پایانی سال با مشکل مواجه نشیم، از الان باید روی تخصیص بهینه منابع متناسب با دریافت‌ها عمل بکنیم. از این رو تلاش خواهد شد که با فوریت، ضمن اینکه تا اونجایی که برای ما امکان پذیر باشه، از راه مکانیزم تخصیص عمل بکنیم که زحمتی برای قوه محترم مقننه پیش نیاد عمل خواهیم کرد. در غیر این صورت حتما در 100 روز اول برای اینکه یک قانون متقن و منقحی مورد اجرا قرار بگیره، ما اصلاحیه رو خدمت شما تقدیم خواهیم کرد. نکته دومی که در 100 روز اول قطعا صورت خواهد گرفت، مسئله تقدیم لایحه بودجه سال 1393 هست. دولت تدبیر و امید موظف میدانه خودش رو به احترام قانون قبل از 15 آذر ماه سال جاری بودجه و لایحه بودجه رو تقدیم مجلس شورای اسلامی بکنه، و این تعهد در نخستین سخن بر بنده وارد هست و انشاءالله بیاری پروردگار این اقدام رو خواهیم کرد. سایر برنامه ها برای اینکه فرصت باشه از بیانات برادرم جناب آقای دکتر جهانگیری هم مجلس محترم استفاده بکنه، من سخن رو کوتاه میکنم، ولی در یک فرصت مناسبی کلیه برنامه هایی رو که برای 100 روز اول تهیه کردیم خدمت شما تقدیم میکنیم. مجددا از این فرصتی که در اختیار من قرار گرفت بسیار خرسندم. سپاسگزارم. متشکرم.